Bak. Barış'ın yer mi? At tane.
بلال طول میکشه فعلا. خودش برگشت گفتش که من اومدم سمبوسه 60 70 ها
گوشت کو گوشت آوردن ها بله بفرما خوش آمدید کباب بفرمایید بفرمایید تست کنید بفرما خوش آمدید بفرمایید کباب تست کنید بفرما خوش آمدید خانم بفرمایید خوشمزه و عالی بفرمایید. اونو ببر یکان سفره بگیر از بندازیم که فقط کاریا نده اونو ببر یکان سفره بگیر از بندازیم که فقط کاریا نده خانم غذای عالی می‌خوریم بفرمایید. خوشمزه و عالی. بفرمایید لطفاً انار تست کنید. براتون مطمئن هست که خوشتون بیاد جان داداش یه مقاسی برام چرا نمیه چرا زنگ نمیزنی من زن و بچه خودم مادر خودم اینجا غذا بهش میدم یه غذا بهتون میدم که از هر نظر خیالتون راحت سلامت باشید. واقعا همه تو این زمانه همه به
گذاشتی